بهادر. بله. بله آقا. الان حال بابات چطوره؟ راستش سکته قلبی کردن. حالشون هم خوب نیست. خدا بهش سلامتی بده. نگران نباش. به زودی خوب میشه. انشالله. من برم آقا. آره. گوش کن. بله. گیتی چطوره؟ گیتی؟ حتما خوبه. حتما خوبه؟ یعنی چی؟ اون رفت آقا. کجا رفت؟ پیش مادرش. کراچی خونه جهانارو خانم رفت. پیش تو خونه تو نیست؟ نه خیر آقا. اون خونه ای من نیست. اون همون جاست، جایی که همیشه میخواست بره. من دیگه میرم. اون رفت آقا. خونه من نیست. اون همون جاست، جایی که همیشه میخواست بره. من با این نمیخواستم فرار کنم. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे